به نام خدا. با سلام خدمت تمامی دوستان. میخواستم در مورد جیورفرنس توضیح بدم، در مورد کلاس قبلی که استاد گفتن. برای جیورفرنس کردن اینکه اول نقشه پیش‌فرضی باید داشته باشیم. مثلا شهر کامیاران من انتخاب میکنم. ببین بچه‌ها، زمانی که نقشه جی پی جی یا اون نقشه‌ای که از اینترنت یا هر جایی که گرفتی به پیغام خطایی به ما میده آن نو اسپیشال رفرنس، گفته نمیدونم این جیورفرنس هست یا نیست، میخوام بازش کنم. از ما بپرسه، ما میگیم اوکی رو میزنیم، نقشه رو برای ما باز میکنه. این نقشه ما میخوایم جیورفرنس روش انجام بدیم. زمانی که جیورفرنس انجام دادیم دیگه این پیغام از ما نمیپرسه، چون میدونه که دیگه جیورفرنس شده. زمانی که نقشه رو اد میکنیم در محیط GIS، ابزار جیورفرنس فعال میشه. ببین تمام ابزار جیورفرنس الان فعال است. ابزار جیورفرنس هم با کلیک راست کردن در منو GIS قسمت که جیورفرنس تیکشو میذاریم و ابزارش برای ما فعال میشه. ببین بچه‌ها، زمانی که میخوام جیورفرنس کنیم اول با مختصات جهانی رو به نقشه بفهمونیم که کجا هست. میتونیم اول از چیزی کلیک راست کنیم توی قسمت لایرز در تیبل آف کانتکت، قسمت پروپرتیز بزنیم، یا میتونیم خیلی راحت‌تر در محیط GIS که روی نقشه کلیک راست میکنیم و دیتا فرام پروپرتیز رو انتخاب میکنیم. در سربرگ کوردینیت سیستم قسمت جئوگرافی کوردینیت سیستم، تمام مختصات نقشه‌های توپوگرافی در جئوگرافی کوردینیت سیستم قرار دارن. اینو من بازش میکنم. در قسمت ورد، آخرین گزینه ورد، قسمت WGS 1984 انتخاب میکنیم، اپلای میکنم و اوکی. این تا اینجا. ببینید بچه‌ها، از زمانی که مختصات جهانی به نقشه دادین سعی کنید در محیط GIS در این فضای اصلی هیچ نوع کلیک انجام ندید. ببین من نقشه زوم میکنم، دیگه نقشه بر نمیگرده سر جای اولش. من میخوام نقشه رو کامل ببینم. ببین سعی نکنید از کلیک کردن این کار انجام بدید، چون شروع میکنه به ثبت نقاط مختلف در GIS و خطا میزنه نقشه. بس چیکار میکنیم؟ از ابزارها استفاده میکنیم. از فول اکستنت من میزنم، نقشه رو به طور کامل میبینم. بعد گزینه بعد مرحله بعدی که باید انجام بدیم این است که از قسمت ویولینگ تیبل اوتو ادجاست تیکشو برمی‌دارم تا به محضی که شروع کردن به وارد کردن مختصات نقطه ای رو ثبت نکنه. اگر تیک باشه شروع میکنه نقطه ثبت کردن و میزان خطای ما رو به شدت بالا میبره. من تیک رو برمی‌دارم اوتو ادجاست و پنجره ویولینگ تیبل رو میبندم. مرحله بعدی برای مختصات دادن به نقشه‌مون این است که از پنجره ویندو، از ابزار اوورویو و ابزار مگنیفایر استفاده میکنم.